زایسته خاطر خدا یه اطراف مرتب کنم Necki mani ayağını mani story. ها Ne bir kime çmukine. سلام خدا بارون بزن ایش اطراف چشنه چی خاطر بارون کفش بارون بزن زایسته کار نه با امید ندست یا چی جرفته درست همونطور چقدر نزدیکه باید امیدوارم الان یه آرمل خوبه کمک میشه از این بعد هم باید خون تلاش کنم زمین خانه حالتون خوبه؟ میخوایم بریم دکتر؟ نه من دوش شد الان یک فیجی رفتم جلی الان درد کرد آماده شید تا بریم بیمارستان بهتره براتون الان فعلا الان خوبه قاطی میاد چه با خسته ای نامه دوشتم سیرم اینجا مثل قبل نیست خیلی زی عصبانی بود خیلی زی کنترل شده دستی بود
باز خود یه اطراف مرتب کنم خواستم برم سکار سکار؟ کلو ها برم یه ذره کار کنم بالاخره پیر نیاز دارم هم سیخام هم سید برم یعنی برم میشه شاتا الان که میچون چردینی باید سرفی تو بیا موفق آبوی بالاخره ساعتی تیکی میچون برا بشی تامین نزن من ببینیم کار داشتم گفتم من میگم بیام کشته یاد کنم برم چی کنم بشون من بیام که میگم نه تموش واقعا اگر اینو امکانات داشته بودی خیلی جای خوبی میدونی؟ سته من سته گفتی؟ دوشه تاله خود جیدیم دادی که سرما خردیم ای زابی اونو چه مینگاه تو دارم خواهی ناری خاطر مینه من شومینه نوازنی که چند وقتی مایامه ایچی دیرت شرکنی شامینه یه خورده کار داشت الان درستش نچید درستش نچردی؟ درستش بچردی مادر مینه حتی زیر یخی کنی داخل جو خاطر مینه چه خواستی درست کنی؟ اصلا یه زیلو بر میدونستیش راست کنم که چی خوری لو چی لعرفی؟ ما خیلی تشییعی نیایده بهتا میانم درستش کنان سید پیام زیدتر بگفت که سید درستش بچرد اصلا در باید مساعد خطی عیان صحبت کنم باید بدی خود دیگه تا این قشنگ درست کنی اوسی تیگم سیمانت کن سیمان سیمان نام داخل کن شاید بارون بکنه هوا آوری بی خب میخوایی چه میخوایی؟ زیتر بگفت که درستش بچرده می درگیری اتفاق خیلی جریانه بیرون اصلا فراموش حالا من زیاد سرد نبید دوشو حالا خیلی سرد به خاطر بارون نیزنه هوا هم خوش سرد سیهمیو ای سردی بود هوا اتفاقی نموزو سیده بردی چه دید؟ سیده بردم اتفاق شی خودخدونی ده یه خونستو بیاد رفتیم او رو زر بس بلا و ما دلومن و من گفت تو مشکوچی زنی تیوه هم با بیری مثل سارا و سیدی و اینا من همچیشو گفتم با خب بنده خواه خب با کسی که دلشیخه عروسی کنه بدونیش با کسی که دلشیخه عروسی کنه من محلی نه خود دیگه شده شناسی شده آرزون در نخوبه عاقبت خوبی ناره این عاقبت چی که زونه لمش و روستا فرار کنه سیتون سنگ بدن خانوادیه
سر رحمی مبزود شو نیستی سی بچش اگر نیخوان بچشون رحم کنه سیچه بچه یاره سیچه به دنیا یاره نه جون دوستان در زیتابی یه زیتابی کی جرأتی کنه به زون بیاره از زارگ خانی کش حالا تا فعلا یه درست کلام روز قشنگی شینه مفصل زون مستقیم قشنگ کنم زمش کن اسمعنا رفتی حسینه نری؟ نری؟ رفتم استایی های زیر مومن همونه نسبت تره تعالی میکنی شو چالش خوب از اینجاش خوبه از اینجا من گفتم یه موقع نیازی که بخی میگران شابوی حال زونه خامه میفهم یه اشتباهی که هم تو بیفتیم خطر هم فلاتوری هم بهتر بودن حالوت خشم را خوشی بهتر سیشم ببینم به خولی لنیام دست بود ایچنی خواستی؟ امی چنین بیمد نظرت؟ یه ده خوله لیزنی های رو هدایی بیش یه اینی هم بسا ورداشتی پارچه چینی تید اینه پایتونی بله اولش کن اینه کاری کن یه که او بیایی تا برزیمی اینه بچشیمه میره خوبه
زیدتر جلوتر بگفتی بچنین سرما همه اومد داخل عادت چه تو؟ ایشتنی اومدی نرفتی جایی؟ سرها آقای نادری اومد میره دوش اومدی رو؟ آه نه خب البته خون زنگ زیر خواستم براتش درست نه اون چطور احالی روستا خمو هم میره داخل دست دفتر درد ترسم یا بیافتیم درد سرده سرچه رو شما میره با هم صحبت شد بیام دیوشت یه 10-20 نفر اینجا که سوار ماشینا بیان رفتن میخوای بریم شهر خب حالا ما در مورد صحبت چیدیم ما رو در مورد وکیل باش صحبت کردم اول سبانی ها بیفشه همون روز چی برش گفتم میخوام برم تی وکیل پیش رفتم تیش خیلی دستان سبانی ها بی بعدش متوجه آبی گفتم اسماعیل و وکیل مردار روز تاسیم خبر آوردن چیه ها وکیل جیرفته خب پایسته گتسه گتسه باید چی نگو تو شهاده تا بردی سر پرونده خب هم اگر شهاده و خب پیچیده تری بود پرونده پیدا نمیتونی خیلی این بود چون الان یه موجود هم در میونه خان به صورت محلی فیگور صورت محلی خانه لشکنه پای خان و پای قزل سنتی ویچل دل اومد اتفاقا من سمیو من میرو گفتم من ترس و همین زمیده هست به احتمال خیلی زیاد ای که مردم میرن سیخان هیچ شهادتی که پرونده تمه راه لنیا بود چون که الان مردم برن یه خون برن قسم بخیر الان از اورم آیدا و اینو من سیت قسم خردینه کم پرونده تو طولی کشه خشنگو لیست بخاطر همیه شهادت که بردی اگر اونه شهاد بیارن بیشتر اینی پیچیده تری بود شاید اثر بیفته عقب‌تر بازه صبر کنم مجبور کنم بود تایری چه من ولش کنم لطا پیچینو بیا ما نوا تصمیم او باید الان پیچینو میبینی سجن که میپسیک باید دنبال راه گیر بلاوشن گفتم یا پیل داره ممکنه بازم پیل بره مردان شهادت دروغی بره آقای نادری اگه متازای چی بترم پرونده تنه و خوبی بران زدو آقای قاضی میگم آقا درو کنه مشکل روی روانی داره اجابه کنی یه مرده چی بریم زنجسته پرونده بر علیه یا خوب دو تاکید کنه که این مشکل داره به نظرت اجابه دریش بگم نقصه دکتری چیزیش دارو نوشت که مشکل روانی روی داره تری بیارش نه حالا باشن صحبت تکنی اما یه گتسه نه اونو زمیده یه فکری زیر نزنه بدی نه اونو امدی بویانه چه در مورد چه؟ کم سخته در مورد امیری که مالی که این فیایا نتره بیا افراد روستان نیارم دادگاه شهادت کنی الان اونو به ترسی هم میان هیچ 100% ایتیم یه راهی داریم یه شانسی داریم با امتحانش کنیم چه؟ خیلی برم به روستا بخو حتما با من خوبه با من خیلی لرزانه تشویق شو کنیم و یک آقا نه شهادت دروم نرین
میگم چه؟ مردم روستا مستاده بدبختن خان گول شده بالاخره باید تلاشمون کنیم یا نه و همین دلیلش میخوایم که این نسخه لیایان بیار بمو نسخه که رفته تای دکتر دارو تیسیش تدویز شده حالا این خیلی وش بگوین من کمک ممکنی آنه ولی مردم روستا جمون نکنن بیان این کار کنن اسماعیل حالا بهتا دوتاش امتحان کن خب باید بزنگی اوسه چی موزدما خواست نامد زم کنه اولی اومن بعدشم و ترس لرز بر علی موزدما بیننمش من یادت نیست چون اینقدر نامد زم چه 3 روزیش بعدش مردم گفتن نه ایمان نبیریم ایمان مایتت میکنی ترسا همی بلا نرسن میبیاد حالا بازم تلاش کنی امید خدا شاید هم اصلا نظرش رو تغییر کنی شاید اصلا تا الان نظرش رو تغییر کرده بود حالا تا این شومینه بشیم شکنیم یه بیت بیا دوتا هی من بیا بیا بش حالا همیداری ایام اجازی ایا برای میراث بگو چی کار لهک نه درست دونیستا شکنه 100% دعواشی کنه در راحتی تشمش یکنی نه ازیتی بوی نتسی و پرولی که نهیم بیزرش یا لا ممکنه کمی تش بگیرن یه خوزای نگرانی نیسته ای که من دیکنه بایندش نه بایندش تا این دیب را بادا کاملا دیر رو بده کاری که ندیو چیزش تا تش بیشتر روشنم چه میگه باید بریم این روستا آیراله امتحان کن اسکی اسم خطرناک ترسم اسکی من ای ایان من ای چطوری همه چیز آمار کرده از قبل برنامه ریزی کردیو بازم خطرناکه یا بفهمی که معمول خانی و این کار لی انجام میدی برای لی خان همون ریجا قنات ترسم همین بیشتر ببینی تا بجره بیکن یه حالا ایدی نبینی که مهم نشده میده خاطری پرالی چینه این بیزرش این پرال که ده بسوزه به تا ساعت تا قشن خوب اینا بوسلیم داخل جرم ها بشی باید تشمینه ایه زمیده ما باید همه روشمونه امتحان اگر چند نفر غیرا وابون بیان شهادت بین که تو حق با تو بید از یه تابیری من روستا یا و خان و اینو یه چه توی گفتن بس مونه بیشترن ترس از دونی چه تی دام بر علیخمه ترس مردم بر علیخم بیشتر کنه یه هم حس مطمئنم کمی چنم یابو و دویمه بیشترش نه اصلا هم به این کارا نید اگر بفهمه یه چیز زمابیر سی طلاق مهی تلاشی کنه خوش حتی بدترین کارم انجام یا من هیچ وقت تغییر میکنم خب توی گو چه کنی؟ اون خدای قد ذهنم درگیره قد مشکلات زیاده امتحان یا بگوه این چیل خطرناک هیچ کنی اسماعیل من یا بود که دست منی یا بیا برا بعد وقت مکنه ها
بیا من مطمئنم یا اصلا برنامه ریزی که همون سیاتی هم بشی مایرتی خان بی دلیل نبی این از قبل برنامهشون رتن بی و کیل و خان و پیل و من و فلان و بهمان بیستن لا پیل داره شاید اصلا مردم روستانم با پیلش بود از کور مل نو من تعذیبی بیان امضا کنین بیان نامه زن کنین بعدش بیان برن دوباره بزنن زیرش دوباره بفهمن چی امضا چه چیز ما بی اجرنی برن شو حالا بازم بیشتر فکر اسمای آخه بش اگر بفهمن چی حکمه چه میچه تا الان خود یافتیم درس حالا تا ما یه ریم صوبی ریم بخون یک گوزه دیگه شو کنی نمیمونه چی هم وقتی که مرسه اصل مکه دفعه کم کمی ریم زلو کم سر مخشوره من هم کسی آزنیا بود بیا وای مردم نمون به کی خوام بفهمه خب حالا او بار سید افتاد من در سر نزاتش دی ایسا جرده بیافتیم من در سر چی نزات دی تو اینی من یه افتاد من درد سرم ایشا وقتونه برم تسلیم نه واقعا نفسه شرایط بدتری بود اسماعیل من از وجدان میجرم تو بخاطر من بیافتیم من درد سر تو بخاطر اصلا بخاطر تو نیفتم من درد سر من اصلا مخم همه موسی هدفی داری میزنگیم کیخیم همه مون راحتا بود بخواه تنهایت اگر پیروزا بود خب خطنا پیروزی بود روستا پیروزی بود همه پیروزی بود ولی بازم فکرت بهتر بود یه راه ده اگر حس هم به جوری بهتره راه ده اگر تا صبح برم روستا چه خبره حسین در باردش صحبتی کنیم بازم آی نادری هیچ راه دیده نه در اختیارت آی نادره همون حرف بیزی دیگه صبر کنین سر کنیم دادگاه هم بیتوری نیسته نشی حرفی یکی نقبول کنه وقتی برای شهادت برسیش خب اگر شهادت برد اگر هم برن یه چیزه بکن پرونده دوباره اشتباه یکی راست بگه یکی دروغ کنه راست بگه اسماعیل نه اینجا که برد اونی را نگام دروغ یا از لحاظ روی روانی انسان هم همه چی داره ولی چیزی نشراد No, Pablo Gonçalves. من ترسم آخر یه چند زحمت کشیم آخرش هم همون چیزی که یا بخوا همون چنواب اوسه چه؟ دیگه میخوام روز بکنم یعنی دوباره ولی ادامه من تیایا کسی که در امید بشه همه چیشه ناز پا زنده ایشه فرار که به اون روستا دوباره حاضر یعنی برگرد ما همینه بتیگون ما باید بزنگیم وقت نباید واسه سکنیم نه یا هر کاری دلش بخواه انجام به آقای نادری هنگه قانون الچی نیست چی یا بخواد دورش بزن من قانون الچی اگر یه دفعه بینید زمیده یا هم پیل داره خان پشتشه بخوا و چیش هم داره بخوا الان که در روستان هم میبینی تعدیدی کنه ایشته نیا بله خانه ایسته این در نظر جفتیه خودت چه کنم در من تموم تلاش من کردم سری پرونده از زینش از خنزینش که توفته من در سر رفتی پیل وچیده و زوری به های سری اگر بفهمی یا چنان روزی بفهمی که پیله به خاطر تخاصی خدا نکنه اون روز بیا تو اینی ما هم مثل بقیه و روستای زیر فرار کنیم سیتخمو آواره آمون سیتخمو ملوس نواسیم روستان و زندگی کنیم سیتخم مثل بقیه روستان در
همچنان خانواده علم و آرامش زندگی نکنیم. لعنت بر خان. لعنت برم به خانواده علم همش حرف خالقه بودی که اون زندگی مون خراب شده. آرزومون رو باد دار. نه به بچه‌ای خوشحال بیریم نه الان. نه راستی کوی الان به خاطر چه برم دیر بود. خاطر کار رفتار لیایا. از اون طرف من هونه به اون دو این کاری چی رفتم. از اون طرف من یایا و چون او بلال سر موت هم از اون به اون دوستان ترج. آرزو کنم هیچ وقت میشه. دیر خانواده زندگی نکنیم. دست در نکن زمین نمیشه. حاصل قیل نچدی؟ سلش کن. خوبه. خوبه خوب. های سیمان خود رو تیز سرش. ها؟ سیمان خود رو تیز سرش. سیمان؟ آه. ها. اون کاری در که. زر چه خورده جیرفتم. این درزه چند قشنگ گرفتار. اون نیریو. به تخ بارون نیزنه. فقط هوا سردی بود. و موضوع ختم بود. کنیه بارونی بزنه. خاطر میشه شاور زلم. خاطر بی اوی. اون سال اصلا من روستایلن که شاورزی نکرد. بهتر آبی زمینه. مردم هایی که شاورزی نکرده خالشو سندشو. ایزده بهتر آبی. وقتی که شاورزی نکرد مجبور کوچ کنه. بیان به سمت که شهر هست. نه باید بعد بودی سیچ. اسمان. اوضاع چی تری خوبی بخواستی چی. ولی حتما دارن که بدن. خشو رفتاره دار. شو عاقبتی کارله نونه. عدد سکی کاری که دستون بیه. وسیله تا پنکو من تو آبی داخل. اسماعیل خیلی دست مردم روستا عصبانی. Abbiamo come c'è? Abbiamo come c'è bello. بهتر آبی. چه گرم آبی داخلش ده. الان به هر وقتی نفاسی بیاد تشینی داخلش گرم دار. Sen behter abi zemine.
زمین هر اومد میگه زمین ما خراب کردی آیت صاحب زمین ویزش یه دیست بود ویزش یه دیستیش بود بشه ساختی خیلی خوب آبی گم تو نیتی با همون با بوت ارتباط برقرار کنی من نمیتر که مچ مکنه شاید بهتر بیام دارگاه یه نفت شادت بدی یا بو یه ترسم به اون تقریب کنم جامعه پیدا کنم جروا بیره خوبی اگرم بخوا بیا همون دویم نیست و دزش بیا آخه بسر میفهم؟ اصلا تا بفهمه نوی نمه بو هم طولی کشه ولی خب 100% خانی فهمه اتهاشی گو ممکنه زندونیش کنه یا اصلا مجازاتش کنه الان هیچ ارتباطی ندارم با روستا من ارتباطم تنی و همون دری آیا وقتی اعتباره همش بگوی بهت اطمینان نکنی چه بگوی جای زمیدنه بلدم دوباره 100% من اطمینان میکنم چون می تنبلای هم رفت از یه چند چه داد درو کنم الان به هیچ عنوان حرف من قبول نکن باید حقشو بری چون مردم روستا هیچ وقت معمولت خود برای مفرشه بگن های خوب ها بیرم همیشه ترسشو داره خود بینی اقلم داره نه ما معمول کاریمون که همه اصلا هر که اسمونه یا شعاری کنه ایگم فکر تکو در اون موضوع اگر بیافتیم درد سر دوی تن بیشتر انتبانی بود به بفهمه که حکمه که میشدی یا فرار کردن سیر اون نزاع پیدا شد تبیری بهتری بود عصبانی تری بود خوش قمی الان من اون تو بدی وحشی تا همه الان ای دنبال میگرده که مشی حیات کنه برسه به اصول در رأی زمیده اکسیتی گو نه افرادیه که تازه من روستا بخوان به کارل کرد با خود با سختی آشنا بشی هر بلای سیمو پیش اومه زایتن لونیا هر بلای سیت پیش اومه زایمان دومره به هر حال ایتوری تریم اگر یک شما گرفتار بیم یک دموی تریم سی ادامه بره انشالله عاقبت منو بخیر بشه بگذره انشالله چی سنت الله بین برد ترس هیچی نراشته همون توی که روز اول به وجود اومد یه روزی هم نابود مطمئن برا داخل من خیلی بایم تا دویدو نه بیا برا استراحت برا داخل استراحت گلش خیلی بایم تا دویدور بایم بیمارستون نه اسماعیل دست در نکنه الان مهمترین چیز مسئله یایای الان اگر یایان نظر بجاری اینطوری بهتره کارل چه رفتارل چه منه اصلا چه کاری انجام میده خود سکنه نقشش سنه اینطوری یکی نوادار کنی چه تعقیبش کنی هیچ نه هم خوبه هیچ نه یه حرف هم خوبه تا صبح میبرم روستا من تشکرم الان این کار واجب تره من امیر استراتی کنم یه غذای مناسبی هم درست کنم میخورم باش فقط مواظب و اسماعیل سکو اگر افتیم چنگه یا هیچ وقت دیشه نیتر نجاتت هم آدم چینه ای الان منتظر این فرصتی که به انتقام بجاره خواهشتی کنم اسماعیل مواظب خود بود
سیکم میره خیلی به کمکت نیاز داره. یا در نگران مسیری یک باید انتخابش کنیم. به هر حال این مسیر باید چند تا قربونی داشته بود. بهتر ما برای اصلا من بیرن زندونی که بکشه. ایشا با ادامه بی. مواظب خودت سوی. مطمئن بودی خبره دوی دور. نه ممنون دست در نکنم. برای سلامت. خب خداحافظ. حالا آقای فیلمبردارم با تیا اسماعیل. من چی کنی اگر یک کاری یدیم چی هم نیاز داشتی وش بگو تا راهنماییت کنی. باشه. مواظب خود بود. برای با اسماعیل برای مراقب خود بود مراقب اسماعیلم سلامت.